من میبارم میپزم آه. میپزم چه برداری تو؟ میپزم ببینم رنزان حاضر تا تربه این همین اینو که الان موتو برادر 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 از مایه یه خود شو بزنی برادر من دوستش دارم تو وقتی هیز نداری نشسته اصلا پرسایی پیش برید و روزه بیانه سوی بخیده ولی چی کنید این نشستینه یه جای چه بشینین خیلی سیمرین سر کار یا خرجی پرزی سی خطو درورین بعد بیارین بعد بیاریم بعد بنای ما هیز هست اون از روز کد زونی مانه بعد دوش رای چه بردی؟ دوش رفتم آلا یه تربه این چیدم در رفتم فرون توشو هنداش موش گلزه و اساس اون شد خب ویسی همی انا گفتی برم ها همی سمرین سر کار کنین تا پسین یه ما روزه خیش که هیز حالا دوش ما رفتیم اون بر تا این پایین تا این رفتم بر که جرس نیترسیم پسین یه دا خواهم برای اون زینه بیا و جل نشون مونتاژ نمویده رفتیم سینی میشه پول فراتوش هم آلا سر قیمت بود هنجون بیه خب ده ایسه همرین بازم یه کار دیگه بود که انجام بدین برین بین پس این بعد از او چه مرخصه بیدین سروار رسس این یه هوی کنین سی افتار نونی پزین ایسه نیخوا الان زی خیلی الان خیلی کنیم برای کار به همین دوباره همی کنیم ها پس این چه اومد حالا دست نیم هر دوی من خواهی کن پسم همین همی کن پسم پامیلتون من هنی تو همی کن پسم هوی ترین بکنیم پزین ولی میگم برین یه کاری کنین نه دوش رفتیم ایسی آسان های زنده مونه انجام میدون همی کن پسم سیادون یه کار حاجی که یه رو رم یه رو میرم مایی با هر رو ایبران سکاسی تو بود وقت تیم دیگه خب شاه میره کارجهی کارتونه کنین یه مزی سونین پس این شما بعد از تو خواهی خیلی من هست دمون ایبران کار کن بیانسی تیب خدا وقتی قبول منی کنی هر جا چه میخوامی دور بود مشی بره قبول نکنی سی همی ما هرم هزیتی بود سی همی جابت که هرم هزیتی بود این هزیتی بود نودی ایجره اینا ایجره اون زرابی این هم تیب سی موهی که کارجهی باید بیاره بیمت هر جا برین دست آخور به گوش خون بشه برمیگه دیدن سافران چیز گوشتی میشه گوش به طرف ندادیم حالا گوشتی زمان نیجه سختی چشی ناراحتی چشی ری و کو من برف من شور من جه او رو راحت بشینی من شهر زنده کنی چشی چینی داری منی صافی هرچی روزه هرچی دمونی رانس کارکارجری کنم میارم اجیابدی کنم مثل دوشی فروشم ایدم احساسی هم سیادو اما گوشتی نیجه رون دوه مبرمشی دوه مثلا نیماشی مزونه و بیده الان چه شکایت اکنو یا این دیگه نمیزه میگوی داوشی آورد شومه این سی من هر رای بسی که نزیتی کنه شکایت اکنی بون زندوی گندم من داشت تا قیمت اون زندوی دست آخور باد ای دو اشی کنوار نه شی میخوام نه من یه اونه سنزون بجره کارش زنده شنزون نه نیخوام من دایم خوشی چطور چوبی هم به این قانون الان بسیار تدوری به این قانون تلیخارم به این سال ممون روز چشی چه به این سال ممون تلیخارم سه و رفت سه نمویه همین سالان همون چرا از همیشه و کوید تا ایسمون چیگی می ملا چوبی همین کشکی رو چهرانه مچده از یه سال چه نتیمونو چندی فشار نام نه تو سیمینه بگو ولی آدم اگر ایون ناشته بود هر رو کوید یه رو تایتی تایلا واسامه باد بره یه رو شیازه ایت ازیت میکنی باد زحمت بچه اینا با جدت مکیسن تا مترسوم زحمت چشم میسه نوبت پس سی میچشی وظیفت تا 3 ساله چه تا اوزنه نبی الان تا 3 نترسی ساله چه بری تا اوزنه نبی الان خیلی الان خیلی از این 20 سال 25 سال این من بیا زغال بیا بدین بیا هنا بیا دادی من میجره خب همین خرجی خطه بودی تمی الان این دست تو چی از ایره تا او رو ساخته این اگر تو به تسمه میره میترنیشو چطور نکنه تو قریب گفتی در گیت هاتی بترشان هم برای به ترنیشو خب الان خیلی نونو پذیر این قلی هم نیپذیر این زاد قول ها چه ماه داری فاطم بیا اون دست تو چشمی اون دستشو بی به ترنیشونه تو وظیفه این دیگه تمیزش بکن برو بکن زمستون چشیون پاچ بیرن راست بیرن آن رو سیمانی خواه ایزگانی خواه قیدی خواه می سر ساختنی بود نه آرم برم راست شو کنم سوت نروی دایی پیسه کنه یا فاطم بیا یه حدسی بگو این قاعده نیارن تا ایرو
امروز داشته میگم باید برای باید کار باید بر از زور بیاونه به بیداری پامنینو امروز هم به بیداری چیایی پامنینو فاطمه شبیه تاثیر بگو نه هر روز ایمان سیاه روز چدی یه جای خوصیه مونه تو آباد یه چی رای گرده هیچ کاری حویل منی هیچ تو کاری تیمی نمیگه پزه بابا بگرد بیا تیمون توش من بیا اونه ایگو حویل یوری منی تو تاپیه نیپزه برای ای تیبرا متونه برو تمیز بگو تا اون رای نپز و تو باید بره نمو تا تدام تو راست کرده بی دیرم متایت تا میترسون دایگو دا تو سیچر منی تا میترسون تو تری بردم سرش ای تا راسی اسلام کرده تا uzraine ولی ایسو ایگو ایسا تا هم اسلام تا خود بی ای uzraine دوار یه بی او دوار هنه برای تو دوم بتمنی می کاری تا اینش که پیچ می توی نکنه بارون می آن کاری نیشون می نکنه بالا می میپزو فادندش بیا ای تو چی فاطمه را نکنه ازیت دیکری ایسی سیارو شکلی فادن بیاری بالا همه برام مونه نبرو با همه که پسم تا چه بود ای زالجون ای بسم، الان ها. من توی زنده ای موچه ایگو همیش بسمه نزده ایمان همون چی که سیاروش چه وای کار تو چه انجام میدین فاطمه هم گوشه هیجره ای لطسه روز که بارونه شدشی چه ارسه توله بتمنین او توی چنه او نیوست منه کامله یک سیمانی یک قیلی یک ازگامی کون آورد یا چینش کنیم راستش کنیم تمیره گوشه هیجره یکی بی عقلی چم عقل سازه جوهر عقل دار خیلی عقل دار فاطمه گوشه گوشت مجد این زمانی جونه هرچی گوشت جیرو ده همون سمی ترم هم میچردی همی ترم میچرد تا اینه دام همی دونه تا زنه هایی سه هزیشی چه ده همی ایسون ده بسون ده میخواه گوش همی جو بچه ایدون هزیاد هر کاری بگید داره باید دستون نگو نگو تا اصلاح کنی نگو همه اصلاح کنی رو نخواه چه سر ساکنه ها نیره تو نبتانه نیره این چی بیاره راست پاسش کنه هیا از اینه هو هری باید این جای نونی تو هایی خود جای نشست سن نونی جای خاصیه نونی الان اون تا دوی الان جامون خرابی کنین پر نون بپذیر کنین نون همی چه برای داری نون چرا همی پزم برای تو راست کنین برای همون نبتانین با خدا من شاو مگنی رومسی که تو به راستش کریم بپس فرید یا جای تایی میتونی سال به میلیاری 30 سال بیشتری 50 سال بیشتر ها اگر بتانی این شو بچردیه این چنین نیو بیه رشی وردی چه ولی سهر بشینه یه رو کاری کنه یه رو این شینه بونش از و یه دو هویر و نون و سی ایام پسی الان ما روزای ما هیچ کم هیچ نخری برای خاصی بانی ولی پسی چی بود پاوچ تایی نیخوا خاصی دیده تا دوار یه لغمه نونی و جوش رویا اما پسی چوبه هویر تکنی پسی موسیقی افطار یا افطاری خری چی نه موسیقی این من هستم گفته چی آنوری ابره اوتون سیکو هویر ای پسی بعد چی بعد خوب خوبی پسو ها تو نه خرابی کنه تو نه دیزنه ای چوله دیزنه خرابی برا پشتم رو نمیه اما رومسه ما بترسمه ما بترسمه تیگونسی خمانیتم به خمانیتم چی بود؟ ببیداری چی بود؟ ما و تجربت نریخ و دوار هم بجه هم نیتره ریزم واسه ازتی کنی هیچ کنی در سیاروز شدی هر روز دمون می برن کارجایی کنم بیان سیختو برا بیان سیخ تو سیخ تو یوری ایسا چه قول نیکنی چی بود دوار ازایی یا مشتری بزرون بمش یه زال مکان آباد یا جیرش بیا یا زنده تمیزی کنه رو برابو فاطمه همی ها گوش تیجره الله بیا تشرا من هو يعني من وجات خلان نیگم اصلا خلان نیگو اصلا صدا برم ده زن زمستون چه نوه من میپزم شال به جایی پا موتوانی زن اختیار صدا زن بیارش تسیختی پس بخوای بشینی ما برای من او سلما ورده برو میتامه بیاکم پس انسیتو
اما هم آدمی بیا آدم نداری باز برای آدم اون خرابی کنه برای کار که آرد کارکو باید بیا کار که اما شبه برای کارجری کنم و استعمال بخورم برم بر بیجرم بارون تا بیکار کنم بیام بیمت درس آخر باید بیای بگه هرچی تگی تا میدونه بدون یه پیای خوبی بزرم برشه بیده یکی 1000 ساله بود کار میکنم برای سی خوش نصب بجور و زرده خش انجام بده تی هیچ کاری هم نه توینی ولی دوره بدبخت مکو من شمشیرو بیل و دین قسمتش بره همونتونه به تمنیدی بوجد برسی سرش نه بهتری تا سازده بیاری از زیر بود؟ نه باید میتونم و تو تو برو اون ستای تنیاس مجوسی تمنیدش باید میتونم و تو برو هم نونی پوتی یه نمیداشتی یه چرای گشت یه آدمی میخوام سایشی که چیزای سبقه دون در جنچی به حسین دست میدون آره همین آره باید برای نیستی همه چه رفت داره خوب باید برای کار کنی آره بسونی بیاری وظیفت چه بیاری؟ باید خود برای بیاری من برم بیارم ها؟ دتا چی؟ وقتی چه خود منی کنی گوشه منی جرین ایگان با برای من شهر یه جای زندگی کنی این دوه هم دیمه چی برد دم دستگاه زوره امکانات زوره شهره شهستی چنو؟ ساختمون داره آپارتمان داره ماشی داره همه چی داره ایدمون سیخمون زندگی تمیزی کنی این دوه هم یه ساختمون دیگه هم زندگی شد هیچ میخوام با بیدای دیگه جریانی بکشیم میگه چه سال بنده چه سال میکنی؟ باید یکی از اگر قبول نکردی ایگو چه سال میکنی؟ باید یکی از خرس بود یکیش چه سال هم دمیسی زمه تو چشم دوه من روش و یه واپس یکی از بیا گوشمو بجی یکی از خرس بود یکیش کین بود تا تیمونی همین سر هری کار کنی و زحمت بچشی و باید چم و زیاد و این روزگاه سید مردم بکن سید پیار مردم بکن این دوه به من اوزا پیمه دیزو چی بحثتی این دوه پیمه دیزو چی کنی بابا قصه تو ایجاد نیرم زن 10 زن زرتی کنه 10 تا بسه زرتی کنه چی دوه تیمی تا 3 تا نظام کنه سیاروز شدی آوردیش این همی گوی نه میخواب بجا پی قسمتش نه میخواب ای خراب تی ازیاد چی کنی ای بریش من شلو بعد و بارون همش وقتی تو چی می‌بینی میشه گینا داری نادیتنی نه این من جردن کتی چی قول نی ببیده اگر گینا داری نادی داری میجردتنی مشتری داره ایدم شه چیزلی منیر نشی منیر نشی رم من شردی نیاز و منی کور خوابه منیر نشی خب دبره هی ها برای کار کنیم میدونم باید دستمه باید ایچون میدونم باید دستمه یکی من سرتبو یکی از خرسش خود هی ولی سی هی بشی وقتی موشه دی سیاه موشه دی لیبی مردم کاملو بگیتسی ما بگیتسی بگیتسی می همی چی گو ای گونسی همی چی گو ورمز همی چی گو ای گونسی ای گونسی من سلام درد میکنیم و ای ویرد خشونی ها و ای بسن خشن بیا خشن نیا با میگوشتی نیجرم تاوسه چیتن آمنان نخیبم میگوشتی نیجرم این زمان و دین کارش بره و پی قسمتش بره او سر ترسی کاری که او به بیدار به ادی زنج زنم و پاستگاه ایایی بهت دیگو یه سیاروز موچه دیده یه دوی دارم داشت وشی و زود داشتشی دوزار تویسه ما بود مشتای از یه شکنه خواست بسوزه خواست سم بید بکشش اون میتای خوب بشه گفت دنیر میشش این خواسته زای پیرامید بیاره نه نه بیاره چون نه ساختمون نه بیاره پیسی چی رو ساختمون سیچون هیچ سر نیخوام هیچ نیخوام هیچ نیخوام نیخوام این ولایت لیش بتنو این زندگی چشه؟ خیلی خوبه و من دارم اون چی که بخوام من نزاته میره 40 سالی کنید 40 سال ده بیشتر نیست یه وقت زیادتره یه وقت زیاده خیلی با خدا هر کاری چی کنم با خدا یه دوار و دوی زیاده نه دوار تنه این منه و تو زیادی بعد وقتا این تبونیش چگویه من بریسون یه سر مکنم این خمه هر زاد رو خواست باید نه مثلا این دوار اگه تو بیایی گفتی خوش شدی اودیشی سلوی اودیسی اودیسی انی خواب نشوشی برای زد سیاروز تو باید بیایی بگو آدم مرموم تو آدم دست در نکه چه اودیش بین ازیتی کنی هکسی ملکی نکوی السی همی چی گفت خواب نشوشی برم
دوار من دوار یه دوار تی بود دوار این منه دوار مطلعی نمستنه دوار با دوی زیاده خیلی فاطمه والا بیا پاس بیا هیچ نگه هیچی مگوده در نفس تا بجیم مگ موری سوم سر نکنه میبینه مردم تو بره کارجری بکو انو بیا هایی که بپسه یاده پیمان زون داریم حالا همه بیام الان باز رفتی کارجری کار بچه پسیم بیام سهبیل تیم بچه نه یه بیکار آروم بشینی و نه جاتی داریم آن سی آروزا بیم سرمایی یخزایی آنها ای هوید دیسه گوش نگره بار همین چه رو نه خواهر گوشت نگیرم نه الان تی بینی چه مردان هیچ ست نگم این ماه روزه گناهی چه آدم یه چینه اذیت کنه آزاد الهی شوشت مسلمون رو بی الهی ماه شوشت روزه مسلمون رو نیو بی یه شوش چینه گناهی الهی محصیت شوش یه گناه تو سیتم ازیتی کنی و ست مسلمون رو یه بی گناهی چه بو ماه روزه یه گناه 10 گناه پای آدم حساب الهی شوشت ولی به هیچ ست نگم تا ای هدا ای همیده بپز به ای واپس الهی شوشت خواهش سس اخیدید مسلمون رو بی مسلمون بیدم خواهم مسلمون رو تنیرو دازو خواهم مسلمون رو تنیرو اصلا او زنی بیق به سوزن واسش یمون چیزی سیاروزه شدیم نه بدبخت شدیم اینسان ها دار و داشت صفات اینسان رو صفات من زوباسن یه معرفتی یه آبروی دایسی خوش یه صاف یه داشت سه چگی یه یاربار دنی تری نیمان زب کنی قسم بخیر تو اوزی الان 7 سالته تا 7 سال تو قسم بخزی 7 سال تو یک کار چوش خسته او بود به خلاص سود نبود همینه تا برو ما به دسته مردم بیمه اوسی اینجا تکون نبی یه چی یعنی تو برونی با دزدون خرم یه چی هم تو برونی همی حسایلم با در زبایی از زبایی رفتی سقونیو خب بعد مگه خطا خود بافت خود ملیم این خوب رو ودو ولی یه کار خلافی گناهی مسیحیتی هم نه اصی خراب بگیر توی بری حق هم نی نام چیه گناه مسیحیت داشت پسی چدی با اینجا تا همیشه تایید کن مزه همون بحثی چه شیهی از او زنی بیر سیاروز شد تایسته دقیقه شدی دالوی اون بدبخت شدی سامنان سیاروز شدی ایسان جر یا فاطمه حق تو بیا خدا خود باقت خود من مسلمون رو بیان تو کافر بیام و همه با کافر بیام اصلا تو پیروز همی تا زرار بیشه دارد سوره تا حالی تو بی نتسه تیشه اوه کوی خمزن همه به بیدایدی هم زن بی همه اگر آدم تو دیده مثلا بیرش با سالیت رو بلند برداشته بذارید دست باچه خوبی خب من یه توی آسه و هیده آسان بعد هرچی که تایی بخیر فهمم حاجیش یوزو این قرار همی دیزنش این قرار همی دیزنش چیز نمون چی دو همین خود جسم جونی نداری ماشالله همی ماشالله نمون خدا همی چیزی شکله ایتونی زنش و همون خشه نگاه بیشتر کسی یا حالا شایی بگیرش دمش چی کد دایمش چی همه از چی باسا میگه بزنید دمش چی خوشومه سلام سلامت بیاد خوشومه شایی بیاد یا توی ولی ته بشینیم هیچ وقت تیمارانی کردی بیا تو من این چی مارا اون چی اسلام فیلمه بیا تو مثلا بولش بزنه دیسمونه خوشومه وقتی خوبی آن جای تا 2 سال آشنا چقدر چون سرگذشت فضای چشی ما از فاطمه نه در همین دوره اولو ازدواج شروع هم گفتم هرچی از گفتم بین شفام چند بار من بیونه تو گفتم اونه خوشمست چی کنم قبول نشدیم دوی بود قبول نکردن هیچ هم دست خود نبید ده صدای نونه بی قبول نکردن من رو هرچه پی قسمتش برای ما یه دوری هم داشتیم چند سال دربیه بیده باید چه در وقتی سر وقتی یه جای دیگه
در زنی سیبی خزاده کای نوشتی ما هم نشنده کیسه هم از نوع انگاری به این نساختن برگشت اومد شناختم که برگشت که گرچه ما موزینه اوید شد بحثی چشیدن موالی بی چه دو بی خواست دوی بفکش من یه هم برداشته ورده اطلاق شده سنه ورده نشد وقتی تاقی زابرم همین یک کارجری و یک خرجی پرجی و بخواه ازیت همی بود حیران یا این تو دم نترسنی دست بونه جبین بچردن چلا قیزنده الان اومن ایرو ایره اینو زمستون بیا و تو انبوری داشت مانا انبوری داشت او من میریم رومس نید هیو بیگ باقی و تو تا اومم بشت سیاش نشد هم نرو مثل زیاد ولی خواب تم بس سیاش نشد هرچی تو قریبی هرچی بتاریشو هم مازن اونو امکانات رو خود جور بود این توی کنه چند سالی ده کار زن شد پایی نظام بس زن ترسو کنیم مرد باقی زحمت ده بچشی انسان بگه بچشی محمدی گوه یه پا کازنده تکومی میش باز کار چش کرده و نیده از من خود برای نگران زای برم نمیسی سم و روزه انسان بریم فکرم یه جلسه ای که از اونی یه مراسمی بود یا یه عروسی بود یه حسابی بود بتاهی برمشو شرکت کنم برم چون چیش ناسن بریم بیم هم نریم نه خوبه رشته این علاقه این قومه هم نیو بابا دی بریم بیم بنامم دست چردی و کوره و کوره در زنی سیدی چه چردی ما هم دخوا وقتی به عروسی چرا به شهمی دم گفتم و زور دارید بیار کارتم دانم حالا نه خواستم نه و ازدواج زوری بی همون داری بود که خورده بیش به تجور رفتای چه نچه مخوصلا یا من داری نیست و ایدمه ولی وقتی که اون ناراضی بیره ناراحت میره دو مردم اگه بسته به جوری ها من هم هیچ زمانی زرعی بار دیگر نگاه از هم باز بندیان شاخص من گفتم اونو هم قبوله که من هر جایی دو سهران فاطمه نیخوام دوست جان در جایی میبریم اصلا رنجلا زندگی کارمونه وقتی با طرف قبول کنه وقتی با دوید قبول نشده معمولی اونو سوال آنو از یه جلسه زوری که قبول زیر بود ریتن شد هارزون نخوبه آرزوری نخوبه نظری سی مار شده دو تا تیستی همین الان من مشتری داشتم یه پیرمردی بی چاوردمش یه کلی هم داشت یه اندازشی چی هم گم با ورزش تشکیل داشتش امکاناتی زور هم هر شدی فاطمه قبول چه نمید من که اصلا فاطمه من اینه پیرمردی اینه لا چرا من گیرش تو و من نرینی تو و بیشه آن زوریش خوشبختش کنیم قسمتش من چی و بمونده میل خدا هرچی خدا بخواه فاطمه لیاقت بیشتری هست به خاطر پیل یا چی یه خاطر بی دیگه یه بره من یه پیمه دی بره پیر سیسنو ساختمون سیسنو یه فقط هوشش من پیله پیا سرمایش خیلی زیاده 14 ساختمون داره و خدا رو باید دست سی شاد و خود بودی ایال ادزا زندگی کنی یه شمسی و فاطمه من قول نشد بیانی ساختمون سیسنو تا انشام اون زنم داره اون زن او رای دیده دست هایی برن بیان ولی این قبول نکردن این هم هی و روزی برن سرکار یه زاری یه چی برن شوسی خرجی پرجیشون تا پسین یه مزی برسونه من سرما و برف و بره و بیا و صدمه اینجا ما چون الان با خدا توی این خدا بنزار چنون پزی بنده داشت نخواه دوش اگانی دوش دشابی چمون آوریم چرا یه جدی پیات میشده اونمونم نه نترسیم دامو دومه هم بحث ایشان میگه این مریم و فاطمه یه سری رنهی که و جیا و ردی و بدفل و ایسان همشی و همه یه دیگه همشی مجبوریم باید بسازن وقتی گوشه بنیجرن دیگه این زحمت هده ما قولی کنیم اما با پیرمه قولی این موضوع مدیرم ایران خود بهترین زاوزون داره بهترین تون داره بهترین آپارتمان داره بهترین زندگی داره اون آقا یه پیمه دیگه و بگه خام رو شکره قول نشد هنوز یه دهم بدن و ها قول نیکی و اون نیخواه خود یعنی میشه ای کار کنی بیت بیت تنش شمینی دی کار کنی برای فاطمه ازیتی کنی یه خورده فشار دارم سرم درد میکنی میتونم کار بری کار هم چیز رو نکنه سی ما پیرمردر در چند سالها راه بشینیم همون چیگی رو نماز خدا رو بخونیم یه روزه یه چمی یه زیالی یه سرباتی یه
صابیده و اون خلاص ماستان بود تا یه دوستان بیا پیمی ایتنی ابو بعد در وصل مازد کن دا قودی خلا قویش کنه حالا قویش کنی هنچه بنده خود یه دوستان نه زیاد بکنی ما یه زنه بسی ممکن مکانجایی دیگه متبرا چه سیمان بکن برا ازدگام رو بچی زیبا خدا دوش پیاز زنیازه این متردی همونی موضعی دیگه همونی که با یه ازگامدی دارم جانبن شوچه باید مشتر پشت بون یه پیده انداختی انداختی کنم مثل دم خمویه میکشم هر سیاش دون قبول نکش نه در خلا هم خواست موزشونه بده هنچه من این کو بیا و هم همین سر زاب برا چه هم خرسه هم پلنجه هم گرجه سو رن زانم خلاص تا تربه این همین جنبو و هده و این و همه این جنسین نورده بردن رو فراتر شو یه مزه صابی هم دان شو سی خرد فرد شو یه مرجه وردن گلجه وردن سی و پیاز و همین سر اساس کارجه میکنم بهتر تا دورم بیم پیمی بیشتر کجا هر ایرم و مال بی بهتر بی برشو از دور ها ایزگ آمده این ایسر پاشته بون این ایشور پاشتی بودی شو چی دیگه خیلی ایزگام اصلا نه کار زنه میتونه همون آه، کار دست دارن در بهتر با ایزگام و خیلی سوزنه شو اصلا ایزگام 50 کیلو اومه یه خرسی به شو باز اومه یه پلنج جز شو اومه یه گل جز شو اومه سر چه مرویه و رفتن زین جل پا دست روش کرد اومه یه موچی که زنن هموچی که زنن بیا و یه گرجی اومه جل و شری بس و خوپاوس زواب لیمون و پنید سکاری بیت سامی بیت وقتی مریم قبول نکنه فاطمه گوشه ایجا ریم یه جوهت خدای سوله عقد شمه ماشی گم یه کارت ایگه نه یه رای ایگه هر رای ولی ده زحمت ها گردن خوش زحمت چشم الان خوب هم زحمت میکشه هر چی زحمت میکشه خدا بهتر سگی میکنیم از میدون اما نه بیرون بچه شد همین میدون بده کوخیگی یه چی داری یه مثل از آبران فتی و بین خدا حلی یه ها زنی داره زن مثل قوله هر چنه بجو برخورد کنه آدم یه شرنی نه ده پایینه هرچی ده برا تهمی یه درخواست ده میره نظام ده رایزه نیسته پایینه هاش اون زنه اون نفرتش زنه خواستشش بینه یه در بعدش خواست شو و خوبی حالش نو بعدش خواست بینه بر پوزش فشت بکشش برد از دون تنجون یه دو رو رفت تا سر دوه و تو تایید سر شکلی مداش همون خشو میگه ها هیچ زبی کنیم بحثی چشه همون میهش هیچ زبی از زن کار چه رفتی فاطمه نوردی ها اون سری آنی نبینی یه ایسا ازت میگه که سی چونیش ایچی آنی نبینه هنه اینه شیگه زبطی کرده تا 4 تا ایگه من 5 تا ایگه کودای میره پیمه دو خوب خوب هر زابای کاجایی که اون دوه منی رو چه زهر ازیاد کنیم من خوام دوه من در خوب تیسه نه زن مرده بزنی ایسا ایگه میهش هم میزنه تا وقتی دوه برسه او برسه ما روانیش بیم ما چجور بیم بگی هر به چجور روانی بیسته شکله خورتش خیلی ما یه در روانی او بی چجور او بی همیدن در چی در چاینی در موچی با تانیم برزن بسی همین والا افتاختون همه که بر جایی نیستیم لاخ شده بینیم هر کارش این هم نه دا او در لفایی ناشیو نمی بس خوش یعنی زیبا شده که مدیرش چه پیش کرد و روزه ایش کرد برسی رفت نه چه راست کنی از زیبا دیگه او رو چه بوستن تشنه نره خواب از آن بخیری بس خوش شاید میاد چه خواستم بیرون اول گفتم میام این چند روی استرم زینم بود گفتم بیام بگم نگم حالا اول فعلا را گفتم چند روز دوباره رو تو جواب را دیدیم من گفتم میتونه خصوصی اون کار خیلی اصلا از همون قبلی که بخواست با همین ازدواج شده فاطمه من اصلا گفتم میخوام من با هم باشه تو بیرون گفتم من گفتم فاطمه اینو چه فاطمه همه دوست داره اصلا همون قبلش هم که بیده الا ایما او ازدواجی که هم با او آمون چرم هم که از زوری بود و پوری ناش اگر فاطمه رو بسونم هنه تلاقی دم که همین خمگی زندگی کنم و همچون کاری او بود و همچون برسه ای بود حالا این شاخه برای بین شد پیرمه با او دوید که حاضر نبیده که برسه ای کار چه
ایسا عمرو چسب در زندگی روزگار ایال من هونه دوبین هی کاری کنی دا عمرو خدا خشیا چه برای همه اطلاع بودی از نو گینه بسوری نه گون زنده ما هم نخوبه هرچی بود باید بسوزی باش مدارات الان ببین سر هوا دیگه سر درد هوا سال میبود نه بس همیده ما جهن اطلاق هرچی خطر بزنی بکنی بهتر نبته هرچی گو همون دو تاتا همون جوری دو تاتا دیتونه من دیگه سید زنی نه کاری داشته بود نه هر طوری بود اجلی سازه تو باید بساز مدارات کو و جگری نه و چند بزنی سهری مقبلیه انا بوشای مرفتم و نظری شامل ایتر بالا دونیم چیزی باشن قدره پیرمید یاوه پیرمید وضعش خوبی رو و را بود همه چی داشت مرگون سر او بجه او تو ساختمونه چی جد الان تو چه داری؟ تم الان ما علا بس خمو اسمونه دست بزنی بس خود حس و چه دست دست میشه سیمه یا چی اصلا خواهی دست به ذهنت چه برسه نداری او امکانات چه داشت تیز نداری شاید همین شاه روز کنی بس خود داشته بود ولی ما الان ساختمونه دیزه و خاص حواله کنه بزن ناممون سی ایالت سی ورخور سی با فکر و ایالت اصلا زندگی فاطمه نیستی دیمه نیستی بکنی نه تو در زن دوری با اونیو بود بی خزام ممیدان الان میخوام کنار شده بیام اون یه پیرمید از زیر هنام اومه یه سری هم بزنی همه وقت اصلا حسو منه ایت دورو منه یه وشتی بخیلی بره یا تماسای خاصه های داشتی چه اومد همچه میگون خدا پریه چی هم بیومدی یه سری آدر استیبات رو نماشین دوستان زیباخه مثلا اینجای اسرائیل تو یا تا او دوم اسرائیل داره بحث و گفتم تا همین در بس مو همش همین سر کارگری چی میگون اینجا به مشی بزنه بره من دوست ندارم به ششی رم جوابدی همون چیزی رو دین یک کاری حالی رم اما دور سر حقوق و والیبال نیست من اصلا به تا خود انتخاب کنم اگه چی من میخوام به شکلی متک تصمیم بگیرم فاطمه تصمیمش یافته فاطمه رفت چی از ناشه چه من نشست ایسا از اون بخواه من مقصد اشتباهات تبیره هر چیز خود گفتی اورده بشه همین دفعه خوش مرد خوبیه ولی وقتی او زینه چون مثل تو دوید وقتی قبول نکرده یا جنو این دار ماسکلین بیرون الان نه اصلا کار نوریم الان به فاطمه خود بپرس بگی من قبلش تو هم یه دونه دوست نوشتیم الان هم وقت بپرس بگی با امر و اصلاحاتی که احمد چند باید باش که همون چی دو نه چند خود رو وقت بپرس همین الان دلوزاد چون همین الان مثل صحبت باش هم بپرسون سهو احتمال همون چی بینی از من صحبت وای گاه هم اطلاق دیدم هم اطلاقی بازم برو از ما هم بیا ما برای گناه کنیم اجازه خمون اطلاق بیتاقی خب آقا گناه کردن خمیشه آبودش که فعلا نه مازم کار نکنیم مازم کار نکنیم لوتر سعی مزه و زون حال و خوبی و تیگون ولی اگر امی تیمی سری بزنیم و امی سهم بزنیم ایسوش یه خاصاته یه گفتهاته یه بار ایمان بدبخت چه مواد اشتباهات تبیرن با اون داریم راضی بیرن که اخلاق بدی باعث بود که اتفاق رو اون کار خوب انجام میدن کار خیلی گناه کاری که زردار بود کاری که بحث داشته بود کاری که گناه بود دنبالش نیرن تازه زیر چی رئیس تونزنی سری تو اگر زنی خوصی مخیبان مخواه اصلا خواهم بعض ازاد ناشتم ولی وقتی به دوم اصلاح چه مدیو بیان دمو دور آمون رو بسیم در رای دور آمون تیسری در از نوع این کار در از گناه دور آمون تیسری هم در رئیسی الان گناه نه مردم که مجردر خون بیان طلاق شب بسونه برای طلاق شب از اون بیایی فاطمه بسونه اصلا این سونوش اونوی ما باش باید کار گناه نه باید کار گناه محاضر نیستم است کار خلاف حاضر نیستم کاری چی این بوده زن بسن اوره هم در ایسهش و عمرو کارگناه فهمی کارگناه هم یه چی خیلی بیشه پیمه زندگی آبا خواهم یه گناه یکی بشه سی خاطر گناه نیه وضعش خوبه امکانات اینجور سیگر همید ماشین با تکیل هم مثل این بعض پیدی همش یک همش وضع پیلی این تو خواست زندگی داشته بود خواب حساب داشته بود ولی سی ولی تو برده تو وضع حساب اینو که داشت اینو که الان ما تو برده
احترام گفت دادم. ببین، من الان یه گناهی وضع پید این برده از مایه یه حرف ببردینه گفت ببین تمرین اصلا شنه که باید جلد دورم زید کامل مطلاق داشته. هنه بجه مایی خوام هنه بام بیایی هنه بسون خب تو بیدش که یه گناهی و اصلا خود جرمان خدایم چشمم میشنه در من زاو همین زنه لیزا باز همین نفر باز و شوبزانی زن و تنیدم مجرد پیرمر خواستم بمش یدم دست تقدان هیچ هم نداری تو نیتری هنه همین کنی هنه هم نیتری زب هم نزف کنی تا از دو بیایی مدرم اومد تایمه یستری هم ده اگر همون سو چی من دستید بیخ همون سو ایومه هنه نیخوصی ایومه ایجوره باز من گفتم ولی بخاطر اخلاق تو همین طوری چون زنه لیزایی من تازه زد خب اگر به حق بیومه زده و ها ولی اومه ولی اختیار تا نیم دست بودوید رای زنی سری ادو گناه هنه دو سب کو اون سالو گناه اینه متوازی اون سالو هنه تلاخش بدی ادو بیا اینه بسونی نیا بویجه هیچ هم نداری هر چی بلوشتی حرفی چه دوری قشنگ بزده حرف اگر ساختمون بلوشتی زمین بلوشتی پیل بلوشتی ماشین بلوشتی وز بلوشتی ممکنی ولی هیچ نداری وقتی هنه گفت چطور فاطمه دوست دارم یه همه دوست داره وقتی هیچ نداری وقتی نداری وقتی هیچ آه یه نداری که دونم تا سلام درس نیست یه این پیرامید بعدش پیرمرد خب باز این تشه پیرامید میگم خمی سونمش این رمز خوشبختی وقتی هیچ نداری تو تو پاکیلو چه رفتی داره تو که نگوی پی من الان خواهم یه زندگی رو دنی گوی پیرامید دید زمان سال شوی اندازه فقط گوی هیچ نوری پی وزن مالیش بوش خواهش هم از زانی باید بوش که میشه میزنه و ترسی و یه یادان به آن کارجری و چمعه داری دور چی مسی و چیزی هم نکنه نه من الان احترام ریش سفیش داشتم هیچ چیز نگفتم اون از زیت زومی هم دیگه احترام داشته بود وقتی هیچ نداری اون زنه هیچ دست نبی من الان اینه نباید مو یه قیاری ما رایت زومی آقا زن نیتری زف کنی اون زنه خواه زف کنی نه زف کنی تمیز نداری نه سرمایه داری نه تو داری نه ماشین چلان خبا نه این داری تا آخری بسون براده همین الان نمیگم با همین سو بشخم براده تو هیچ نداری تو دو تا زن داری الان که دو تا زن بسونی یه شه داری نه بسونی خود سه داری چه الان خرج کنی و همه چی داره تا تاج داری مخول مخموشی که گناه همه چی داره براده ایگو واش مزو براده مردم واش مزو بچه مدام مردم اومد داره جو داره کیفه داره حالو داره واش مزو هر این بلاشته اختیارش این آمده است اونو دارشو در عاشقش بی ایسا از اون عاشق بیسی برجرد سری که داتو خیلیش بیرمه بودویم گفت فقط به خاطر حسن او بخاطر دیزای دیگه این گوش هم گوش زای داتو خیلیش بیرمه دیگه بدون زیده برام نایده میخوام حرف بالای حرفم نبو همون بودویت هم چه صحبتی چدن هیچ وقت حرفشون قبول نکردم ایجاد هیچ کنه قبول نکنم هر چی خون بود نگو یعنی چیزی که پی داشته هر کسی که پی داشته برادر اون ماشین داره، پیل داره، وز داره، ساختمون داره، تو چی داره؟ اگر آبرو بلوشتیه بیسی خاطر پیل ساختمون بیشتر ایگو تختاخت ایگوی ازداد بیومدی اگر بابا فاطمه دوست آیا همه دوست بیومدی تیم سر بزنی پدر دوست داشتی دست بی برزن بسون پیش پی نه ایدی ازداد تا ایگوی سر برای مکوی زد بچه ها با خدا بانچ در دیگه فاطمه بپرس اگر اومه ازدواج اما صدای من اینو دست تو ربطی دار وقتی دوست داره من دوستش دارم تو وقتی هیچ نداری تو فقط پیش پیل سرمایه ایگوی همه چی داره پیرمه فاطمه که دوال منه فاطمه آقا همین الان فاطمه بپرس فاطمه هر زمان خون گل میخوام بمششی
یعنی حتی مخم کنم برام تو اصلا همه زامی روانی توانات و او زن نمیدن بته یه بعد تموز هم چه تشکیل برام تو مدونا سلام دوم دست فاطمه و دست ای فاطمه گو گنی خامل بدم زام تونی رات بچش بره رات بچش بی خفت بره سقط فیرا جا باید بواش بیا برو برازی تو رو هنتی حتی فاطمه هنتی اشتایت بخو برو قول نیکی دیگه من بخوامش حساب تو سیل وز روزگار حسابی کنم در برازی من میامدم سقط فیرا فکر مردم بقى بازم يا تو برادومه نالشتی فاطمه برازی فکر مردم گناه داره در برادو دارش قرشیا شکایت نمیکنم برازی برا کل با دوی داره کل یخ نمسن چه ازیتش بکنی مکیت ناس یا روز مکو برا من بخزاده بچشی مگم یایی یعنی که یه پیرامید بیام برام یه سری بزنم اون ما یه سری بزنه اون من برامه دو بدش کو یه سجیبی یه خریه یه کتوی عمریه برا تو من آی بده خمدی از اون حال باش بگو نه نیخوام برا نه هبیده بدش کو مخوم دونو چطور شو کنم این همه از من سجن تیمو برازی برای غزلی خواستلای ناشتا خوش اصلا بیرش چیز اون واسه بینی چسته اصلا پوسای بیشی بره و روزه بیانه سوی بخیده یه خاطر همچون با روزه پر روزه سوی خواد نه اصلا پوسای بیشی اون واسه بزن ما روزه اصلا سوی هم نه روزه بید سوی نیست نیام سوی چیز زونی تا من بوچه که من فاطمه بابا بیان چه بیمان بوی زونی هر مردم به او داره دوی داره من همون چیگو هرچی نه داشته بو همونسش اومدی خواستگاری صحبت چه اختیاری و خوشنهاش نباید اینکه زباسه که زوی بیگه کار زوی بیگه زوی دویش آموشه داره ایسه که تیه دو نروی میخوامش این خواه بیام تیه فاطمه فاطمه نبینو منشه با این خواه خورگی که منشه او پیرمه ده از اون گوده همین را کردون ده دیم شد این منشه پیرمه زباسه دو نیکی از دو هم دیم شد هم سر هوا خوصی هم هیز نداره نوزی داره کار نیچه دو من اگر تو تیاتش میداری سلم بجا سیت جونه بگی نمینی خامش و در تای سلم بجا اینو بود فاطمه بیشتر ترسیدم تیخته ای دوری مقصی یه زن داره زن نداره تو چه چستاش زن نداره ولی سی هی ای ایتنو های روز ای داستان هی سم هی ایتنو بیایی دا هچه الان ایتنو گو اومد خود سرمایه داره ارزن داره پیرم داره سانه و پیستیتن و سرمایه داره پریخ آه نداره یو زن بسه یو هیچ اصلا هیچ نهجش نونه من بپزونه همون زنم خب نیتر سبزا بیاد قراس یه نون یه چوی بخرید همون از خام نخره نونی چو نکن ساشه اگه ما روزه بی کنای یه چی هم کسی چه حرفت چه دام نداری مگم اومه یه سری هم بزن اومه تیمو نونه سوچو اومده مستر بزنید اومه بس مو زنم یه باقی داخلش بام یا اصلا آدم میتونه فایه ناره کور به این خواهی میگو چه حقی نهاش تو تیت باسا هیچ که تیت سالش یکی سالی نچرده یکی حرفی نزده خب آقا چون به قانون هم بشون ما قانون نجی در کنه خب خیلی چه اشکلی خیلی چون که دست آخرش چیز همین دست آخرش ولی میگم گفت قبول نکردی من با پیرمید قبول خب پیرمید همه چی داره یه چه داره این خان نداشته یه هیز داره یه قدان همین خواب رای سر هم اوسن نه پیر داره نه دست داره نه هیز داره آه نداره خب اوسن رو چوش کنم همین خواه همونسن هی بچه هم پیار چشه شوزوی اصلا دو مشینی رو تهره اینی کلی اصلا دو منی مشین مشین آدنش یک راه داره و یکی یقا الان اومد برتش و اینو من بازن من رکنم و یو من توی سری بزنم یا ولی تیمو بیگم و سهم بزنم نه نسو چه الان بجی یایی که با همو ستی هم پی فاطمه بی در وزرون بودایی میتونه چه دن ای سر و بی یه نبودم تا هنه داخلم بزنم برای این کارش بیام یه نبستونم اصلا یه چه داره هیز نداره سرمایه نداره تو 4-5 دست ساختمون داره زمین داره پیل داره ماشی داره همه چی داره خب میخوام نره این بجه هی گرفتار رو بین برای کارجهی و دی یه عملی یه کاری و هی
کوی زحمت برن است. راه شیر چه تکتن نوسی من برف و با خدا بارون تکتن ایمان نیوسی با خدا باید بیا ایمان تکتن نیوسی چه روزگاری هی با خدا خواست باید بیا بی کزا اما اورم اما شهر شمی ایمان در بیس روزی من شهر که سوین همه چی تو جوره اکانات نخواب نون هم میخواب پذیده بود من شهر چه بود در نون با سالی رنگ نونسونی پیل داره بویم شهر اما دویم مرشی همون دوه سی همون خشی خواه بویم شهر زامون راحت قشنگ جمع دویم مرشی فرقی بیا این سرمایه چه داره آتمن این مرشی. شیدون و ایشان چه دوره دینو دوره چه دینو نسبی سرمایه مسی شا در نخوابره کاجه نخوابره بجنو بسونی نخوابره حویل کنی نخوابره آرد بیوری این نون امادم نون باوی نون تبه سوبیا قاطق تبه سوبیا مبدتون اساسات تبه سوبیا سی خود راست کنه در نه زحمتی و نه سرمی نه کارگری و نه ایزگام و نه پیلگیری و نه همون چیزی هیچ نیخواه نه اصلا سوی تا آسان براتیم نیخواه هیچ کاری بکنی ولی بشه یا یه زن داره انو سر و یه هم بیمیو اوسی هیچ هم نداره چیه بخری تا وقت مال سرمایه و ثروت موردی یکی مردم چه سرمایهش وضع زندگیش روزگارش اره خیلی سواب کنی راستی گو سواب کنی ایمان بویم شهر اما دویم پیم بشر و بین بعضی اینچه مایزیت هم ای جرگورایی چه شهر هنه مرگه چه ای پیرامید خدا حواله چه دستی خمون چه سرمایه نصف خدا خمون به یه نهب سکنون کل بخواه دست آخری ساختمون حسیمونی کنی پین حسیمونی کنی خدا یه سجامت پیری حاج خشنشه پس ساختمون پیسی چنا من ایره چه جیر می زار آید راحت سی خوش بشینه نماز من الان ایره چه من نشستم چه جیر می آید هیچ ایره نشستم من شهری بیا تبرا کارجایی که من سه شرجینی تا همه سیما برا کارسه مردم اگه چیزی باید نیست چه به همه زیبا چه مردم نه اگه چیزی اگه بزونی مردم یه حرفی بی احترام بیا زیم وظیفه من انجام میدم هم اخلاق داشتیم زمان واسه دیونشی که تو سی خاطر بیدی خیلی فاطمه نبیری وشی بره این خیلی بیشه پیرمه بیشه مو زمان واسه هم بر نگو میگم اومده ایمو بشینه یه سه هم دو بایی هم ایشنو تا تی خیلی بیشه پیرمه گیبی تا برم نه انو نیشه خون بیان تی فاطمه خوش زن داره بچه داره زندگی داره روزگار داره گناهی مسیحتن مردم ستاش کنه خب پاسه که بیشه پیرمه بهتر که تا برم بیشه خونه نیرو گناهش کمتره بخی اختیار و دست خود بود چون بخی طرفداری و عمل بجدی برای طرف روی همین 2 روزی از 3 روزی نیچهش چیره هم پیرمرد یارم کارتون انجام میدم ایدم دستگان نیدم و دستان تا فرصت و دست دستی خوب خوبه یه آقا آه نداری هیچ من کاسهش نیستو برای لچی او دوی بعضا پیامیر در چین راهده بوده بعضا پیامیر خب بعض هیچ بود خب 40 بعض سالش. زن داره وقتی زن داره من زن دارم گناه اینو چوش کنم ولی هب بس خوی زیادتر داری روزی خانه نمیتوان راسته چی بود راستی این پیلی بود ساختمونه دبلمش پیلی دبلمش دو ماشی داره یه شیده ما یه شیده میو این زندگی بعد در روزگار پیلی سیارم هیپینه ولی عمل هیچ نداره هیچ من کاسه نیست خیلی خوش و خوش سوا چند در همون ساختمونه همون توی که داره باید بشه نام همون زن هرچی داره بدش تچ خالی بیایی تو الان خمون چه داریم که بیاد خمون من الان و زون حاله و تیگون و خوبیه تیگون میدونم اختیار این منه تو صدا نداری بوه از زن صدا نداری الان سوا چون هم مثل که ما میتونم بدبخت همیرو خمون نشینه خب ایره چی کنه کاری کنه ایره چه عملی جلو و دستی اما همه امکانات داریم هرچی باید بیان گوش بدیم نه برای نظری این گوشه دوید بدیم کارت انجام بده تا می دست رو برم چه همون پیرمرد همین سه چی که اینای همون چی که توی میو بود الان همون کرشه چی بیار من اینای پاشه میده چی که برم پیرمرد بیار کرشه چی بیاری سیدش بود با این سرمایه و ثروت و این روزگار این حسابت یعنی اگر رو بردم تبرک که اون ساختمونه رو ببینی اون وضع تا یه رو هم ببینیمش
اصلا نمیارم نه یه روزیه دورم از اون که ما شهر نیاز میرم این ولایت بیاونه چه شو هزار زن جونور هستو شو سی مدار چه هستو هرچی بوزارش آرمی ببر هرچی نای بوزارش آرمی ببر بود هستو هرچی بوزارش آرمی ببر شیر هستو بدن هستو همه چی هستو اما یه شو خطوط اینا اصول یه شو